و اگه میخوای میتونی این مکالمه رو همینجا تموم کنی بره. من حد خودم رو میدونم یاسر. حرمت برادر و پدرم هم همیشه نگه میدارم و هرگز از خط قرمز رد نمیشم. بهتر این قضیه رو همینجا تمومش کنیم. اگه کسی بشنوه خیلی بد میشه. تمومش کنم؟ منظورت چیه؟ منظورم اینه که تو دیگه حق نداری سعیدو ببینی و باهاش حرف بزنی. فقط یه راه برای آروم کردن یاسر دارم. باید به حرفاش گوش کنم. داری به چی فکر میکنی؟ اگه کسی از این ماجرا بو ببره فاتحمون خونده است. بهتره همینجا همه چی رو تمومش کنیم. باشه یاسر، از امروز دیگه سعیدو نمیبینم، ولی کسی هم نباید از این قضیه خبردار بشه. باشه، منم بهش که هیچی نمیگم.